افتخار میکنم که ایران عزیز ما از لحاظ سطح پزشکی و توانایی‌های پزشکی در سطحی قرار داره که جای اون داره که ملت ما به وجود این تعداد پزشک، چه جراح، چه پزشکای داخلی، چه انواع و اقسام کسانی که خدمات پزشکی انجام میدن، چه پرستاران، افتخار کنه واقعا ملت ما که ما الحمدلله این ثروت عظیم رو در اختیار داریم. این ثروت عظیم نیروی انسانی در یکی از اساسی ترین و حیاتی ترین بخش هایی که برای زندگی یک انسان و یک جامعه مهم، یعنی بخش سلامت و بهداشت. من میبینم که چقدر اینها احساس تکلیف دارن، احساس وظیفه دارن و چقدر دانشمندن، چقدر ماهرن در کار خودشون و امیدواریم که انشالله خدای متعال به همشون اجر بده.